درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغال‌لخته قسمت 98 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم حتما روشن کنید. نیلای توی اتاقش نشسته و داره گریه میکنه و نورسما میاد بهش میگه توی این خونه هیچ کسی حق نداره که خودشو ببازه. داداشم بهت نیاز داره، خودتو جمع جور کن. نیلای میگه من سعی کردم بهتون هشدار بدم. مصطفی جلوی همه دیوونه شد. نورسما میگه جلوی بچه درست حرف بزن. داداشم دوره سختی و سپری میکنه، ما کنارش میمونیم. به اذن خدا برمیگرده. وقتی نورسما میاد سر میز راجع به نیلای صحبت میکنن و فاتح میگه به هر حال اون همه چیز داداشمه. دعا تایید میکنه و میگه دختر بیچاره زندگیش داغون شد. نورسما میگه اگر شوهر اون باشه داداش ما هم هست. دعا پوزخند میزنه و نورسما بهش میگه تو چرا میخندی؟ من نفهمیدم. فاتح سعی میکنه دعا رو آروم کنه و دعا میگه خندیدن چیز خوبیه. نورسما به تو هم توصیه میکنم. فراز میگه آره بخندیم. نیلای میاد سر میز و میگه من یه چیزی رو نفهمیدم. دیشب خیلی فکر کردم. توی اون اتاق چه اتفاقی افتاد؟ عبدالله خان و مری به هم نگاه میکنن و چیزی نمیگن. نورسما میگه تو چرا انقدر دنبال مقصر میگردی؟ مادرمون مرده. انتظار داری چه اتفاقی افتاده باشه؟ نیلای میگه من امروز میرم مصطفی رو میبینم و نورسما مخالفت میکنه و عبدالله خان میگه بذار دختره بره. مری میگه مصطفی آدم قویه، یکم احساساتش شدید هست ولی به زودی برمیگرده به خونه. فاتح و عبدالله خان بلند میشن برن شرکت و نورسما به فراز میپره که تو انگار نمیخوای بری شرکت. عمر میاد خونه آذرخش و همه اتفاقاتی که دیشب افتاده بوده و روانه شدن مصطفی به بیمارستان روحی روانی رو تعریف میکنه. بیریل از اینکه معروف شده و به تعداد فالووراش 50,000 تا اضافه شده خیلی خوشحاله و میگه من باید به همه اینا جواب بدم. هولکی توی کار من دخالت نکن، اعصابمو خورد نکن. لمان میاد خونه عبدالله خان و نورسما جریان اتفاقات مصطفی رو تعریف میکنه و به لمان میگه تو هم زیاد خودت رو خسته نکن با هر روز اینجا اومدن. دو از لمان راجع به دفنه میپرسه که آیا دوست دختر متخان هست یا نه. لمان میگه وای خدا نکنه، چه دختریه، مثل بت پرستا میمونه. نورسما وقتی متوجه میشه که اون دختر به فاتح مجسمه هدیه داده میگه اون دختره باید مراقب خودش باشه. لهش میکنم. همونطوری که اون یکی معشوقه رو له کردم اینم له میکنم. آسوده وقتی از فراز متوجه میشه که نورسما راضی نیست که دوباره برگرده به خونه بهش میگه نورسما تازه تونسته خودش باشه. به نظرم از این به بعد باید منتظر مسمومیت اقتدارش باشی. فکر کردی حاکمیتش تو اون خونه رو ول میکنه و میاد تحت حمایت من میشه؟ آسوده میره اتاق عبدالله خان و بابت اتفاقی که برای مصطفی افتاده بلا به دور میگه و میگه اگر چیزی نیاز داشتین روی دوستی من حساب کنین. عبدالله خان میگه آسوده خانم حمایتی که امروز از من کردین رو هرگز فراموش نمیکنم. دفنه زنگ میزنه به ایشیل و میگه من از ورزش اومدم و دارم پروتئین مصرف میکنم. حال روز تو چطوره؟ با عبدالله خان وضعیتتون چجوریه؟ ایشیل میگه با همدیگه صحبت کردیم و منتظریم یکم بگذره بعدش تکلیف ما هم مشخص میشه. متخان میاد و یکم راجع به مهمونی خونه لمان صحبت میکنن و قرار میشه که با همدیگه برن هتل. فاتح میاد پیش عموش و یکم از وضعیتی که داره و مشکلات خواهر و برادرش شکایت میکنه و عمرم بهش میگه به خاطر اینکه قوی باشی به خودت سخت نگیر و بهش پیشنهاد میکنه که بره ورزش. نیلای وقتی میره بیمارستان اونجا راهش نمیدن و بهش میگن باید وقت قبلی میگرفتین. با پرستار مصطفی صحبت میکنه و میگه بهش بگین که من اومدم، زنش هستم. پرستار مصطفی میره قرص مصطفی رو بده و میگه زن و بچت اینجا بودن، اومدن دیدنت. مصطفی میگه اونا برن، من نمیخوام کسی رو ببینم. مادر من روز تولدش مرد. پرستار پیشنهاد میده که مصطفی رو ببره توی حیاط. فاتح وقتی از شرکت میاد بیرون دعا رو میبینه و دعا میگه اومدم دنبالت مثل اون دفعه که تو منو دزدیدی، منم بدزدم تو ببرم یه جایی. فاتح عصبانی میشه و میگه چه جایی میتونم برم وقتی که خواهر و برادرم توی این حال هستن؟ من باید پیششون بمونم. اگر بخوام برم بعدا عذاب وجدان میگیرم. یکم با هم بحثشون میشه.
ایشیل میره یه هتل جدید و اونجا با سمت مدیر هتل استخدام میشه. عبدالله خان به این زنگ میزنه و جواب نمیده. مصطفی توی حیاط حالش به هم میریزه و میگه مادر من نمرده، کشته شده. نمیتونین منو اینجا حبس کنین. پرستار بیسیم میزنه که آرام بخش بیارین و به مصطفی آرام بخش میزنن و میبرنش. نیلوی و ذوالفقار اومدن پیش سوتاپ و راجع به اتفاقاتی که برای مصطفی افتاده صحبت میکنن و سوتاپ میگه شماها چشم خوردین. یه کاغذ میگیره و دعا مینویسه و میگه اینو به همه کولرها نصب کنین. وقتی که کولر باد بزنه این دعا میخوره به شماها. عبدالله خان میره دم خونه ایشیل رو میبینه که نیستش. بهش زنگ میزنه و ایشیل توی ماشین و میگه نتونستم جواب بدم. بعدش هم که نشد زنگ بزنم. الانم خیلی ترافیکه. میخوای منتظر بمون یا اینکه شب بیا با خیال راحت حرف بزنیم. عبدالله خان میگه باشه پس شب میام. نیلای و ذوالفقار وقتی میان خونه نورسما میاد به نیلای میپره که کلی آدم اومدن و رفتن. زنم و لمانم پذیرایی کردیم. برو ببین برای غذا رسیدگی کن. الان بابا مینا میان. بعدم به ذوالفقار میگه تو هم بیا با من بریم پایین. میخوام باهات حرف بزنم. میبرتش توی اتاق پدرش و بهش میگه توی این خونه تنها کسی که مونده من هستم. یه مدت دیگه هم اینجا میمونم. ولی وقتی که من نیستم به یه کسی نیاز دارم که چشم و گوشم باشه. میخوام حواست به این خونه باشه. میدونم که با نیلای صمیمی هستی ولی نمیخوام که سمت اونو بگیری. میخوام چیزایی که ازش خبر ندارم و بهم بگی. میدونم زمانی که مامانم بود چه کارایی کردی. بعد از مامانم من توی این خونه اگر نیاز باشه کسی رو اخراج کنم این کارو میکنم. اگه اون روز برسه نیلای هم نمیتونه برات کاری بکنه. ذوالفقار مجبور میشه که قبول کنه. میاد توی آشپزخونه و تمام حرفای نورسما رو به نیلای میگه. بیریل اومده پیش آذرخش و داره از پیامایی که براش فرستاده صحبت میکنه که عمر به آذرخش زنگ میزنه و میگه برای امشب برنامه ریزی نکن. میخوام تو رو به یه نمایش 2 نفره ببرم. به سویلای بگو چند ساعت حواسش باشه. آذرخش میخنده و بیریل چپ چپ نگاهش میکنه و سویلای هم حواسش به بیریل هست. وقتی آذرخش جریان رو تعریف میکنه بیریل میگه میخوای من میمونم. سبیلای میگه نه ممنون خودم میمونم پیش سلماس خانم. نیلای و ذوالفقار دعا رو مینویسن و به همه کولرها نصب میکنن. سر میز شام نیلای از این صحبت میکنه که رفتم دیدن مصطفی و کلی حرف زدم ولی راه هم ندادن. عبدالله خان میگه من با دکترش صحبت میکنم یه دیدار 10 دقیقه‌ای برای فردا بذاره. نیلای خیلی خوشحال میشه و میری به نیلای میگه چشمت روشن باشه. عبدالله خان میگه مری اگر غذا تموم شده یه سر به آلو بزن. خیلی اذیت شده بهتره که تنها نمونه. مری میگه بله الان میرم. فاتح بعد از رفتن مری میگه بابا داری چیکار میکنی؟ سوپش مونده بود و تموم نکرده بود. دعا میپرسه آقا عبدالله مشکلی پیش اومده؟ نیلای میگه همه باید حد و مرز خودشونو بدونن. بابام داره کار درستی میکنه. من باید بفهمم که اون شب چه اتفاقی افتاده بود. نورسما میگه تو بی خیال این ماجرا میشی. من نمیخوام مشکل دیگه ای پیش بیاد. فهمیدی؟ فراز میگه راستی امشب مامانم اینا میخوام بیان بعد از شام اگر مساعد هستی. عبدالله خان میگه قدمشون روی چشم. فاتح میپرسه انگار رابطتون بهتر شده بابا. عبدالله خان میگه آسوده خانوم با ما خوش رفتاری کرد. ما هم باید باهاش همینطور رفتار بکنیم. سوتاب به لمان زنگ میزنه و میگه نظرش چیه که با شوهرامون برای هواخوری و گردش بریم فردا. لمان فکر میکنه که میخوان برن پیکنیک و سوتاب میگه شما برای فردا اصلا برنامه ریزی نکنین. آسوده بعد از شام اومده دیدن خانواده عبدالله خان و میگه بچه‌ها من و پدرتون امروز صحبت کردیم. اگر چیزی نیاز داشتین حتما به من بگین. منو مثل مادرتون بدونین. فاتح و نیلای تشکر میکنن و نورسما میگه ما نیازی به مادر نداریم آسوده خانم. فراز میگه نه زندگیم. منظور مامانم این نبود. نورسما میگه فراز جون من دارم با مادرت حرف میزنم. خودم میتونم جواب بدم. آسوده میگه متوجهم نورسما جون که به خاطر این وضعیت میخوای تمام مسئولیت خونه رو به دوش بکشی. آدم هر چقدر کار کنه درد و غمش رو زودتر فراموش میکنه. ولی اینطوری نمیشه.
شماها تازه ازدواج کردین، یکم به فکر خونه خودت باش. نورسما میگه ازدواجی که تا همین دیروز تایید نمی کردین الان براتون با ارزش شده؟ عبدالله خان میگه نورسما آسوده خانم که حرف بدی نزده. نورسما میگه فامیلایی که تا همین دیروز با هم دشمن بودن بعد از مرگ مامانم دوست شدن؟ دعا میپرسه مری چرا امشب نیومد؟ عبدالله خان میگه کار مری اینجا نشستن نیست بلکه پرستاری از بچه است. فراز میگه انشالله یه نوام از سمت ما میاد. نورسما میگه بعد از بلاهایی که سر مادرم اومد فکر نمی کنم که دیگه بخوام مادر بشم. دعا میره پیش مری و ازش میپرسه چرا پایین نمیای؟ آقا عبدالله هم عجیب غریب شده رفتارش. مری اتفاقاتی که اون شب با مصطفی افتاده رو تعریف میکنه و میگه ولی نمیخوام نیلای چیزی بدونه چون که بد برداشت میکنه. من نمیدونم تو این وضعیت چقدر دیگه میتونم از آلف مراقبت کنم. اگر ازش جدا بشم انگار یه عضو از بدنم قطع شده. دیگه مثل دختر خودم شده. دعا میگه همچین چیزی نمیشه. مادرم اینا هم همچین اجازه‌ای نمیدن. عمر و آذرخش رفتن به تئاتر یه نفره و آذرخش تمام دیالوگ‌های تئاتر رو از حفظ و دونه دونه همراه بازیگر میگه. بازیگر تئاتر میگه یه نفر توجهمو جلب کرد و از آذرخش سوال میکنه که اسمتون چیه و به نظر آشنا میای. آذرخش میگه من توی فضای مجازی برنامه اجرا میکنم و بازیگر میشناستش رو میگه پس منم تبلیغ شما رو بکنم. آخرین برنامه شما رو تماشا کردم و از اونجا خیلی خوب یادمه. اگر دوست داشتین بعد از برنامه توی پشت صحنه میبینمتون. آذرخش خیلی خوشحال میشه و به عمر میگه یعنی به نظرت بریم پشت صحنه؟ عمر میگه بالاخره تو هم شخص شناخته شده‌ای هستی. اعتماد به نفس داشته باش، بخوای میریم. سوتاب جریان هواخوری رو با هالوک در میون میذاره و اونم میگه باشه. پس بریم ساپانجا. طبیعت زیبایی داره. فاتح توی اتاقشون به دعا میگه من باشگاه ثبت نام کردم و میخوام برم بوکس کار کنم. دعا میگه تو که جدی نمیگیری ورزشو. بی خودی عضو نشو پس فردا حوصلت سر میره. فاتح ناراحت میشه و میگه از من اصلا حمایت نمی‌کنی. خوشحال نشدی که میخوام برم ورزش کنم؟ دعا میگه خب باشه تو برو ورزش کن شاید منم اومدم. فاتح میگه نمیشه. یعنی چی که بین اون همه مرد عرق کنی و با لگ ورزشی بگردی؟ دعا میگه ولی قراره بین اون همه زن خوشندام تو عرق کنی و عضله سازی کنی؟ دوباره فاتح قبلی برگشت؟ فاتح میگه ای کاش دعایی سابقم برگرده خیالمون راحت شه. عمر و آذرخش میرن پشت صحنه و با بازیگر ملاقات میکنن. مرد بازیگر زیاد به عمر محل نمیذاره و بیشتر با آذرخش بگو بخند میکنه و شمارش رو به آذرخش میده که توی برنامه آذرخش هم شرکت کنه. عمر تعجب میکنه از این همه شگفت زدگی آذرخش رو سکوت میکنه و اخماش توی هم میره. فراز به نورسما میگه چرا اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ چرا همیشه توی کارا میگی من؟ چرا منو نادیده میگیری و همش توی شیفتم میذاری؟ نورسما میگه من برای هیچ چیزی کافی نیستم. نتونستم فرزند خوبی باشم، نه همسر خوبی، نه خواهر خوبی. انگار نمیتونم در آن واحد همشون باشم. فراز بهش دلگرمی میده و میگه چطوری یه مسافرت یه روزه بریم؟ نورسما میگه داداشم مرخص بشه بعد ببینیم چی میشه. عبدالله خان میاد خونه ایشیل و ایشیل براش تعریف میکنه که امروز رفتم یه هتلی و استخدام شدم. عبدالله خان مخالفت میکنه و میگه مگه تو به پول نیاز داری؟ من هستم. ایشیل میگه من پسنداز زیادی ندارم. به عنوان دوست دخترتم نمیتونم ازت پول بگیرم. نمیتونم معشوقه کسی باشم. من قبول کردم که توی این خونه زندگی کنم چون که تو بهم قول دادی گفتی که طلاق میگیری. الان نمیخوام یه جوری جلوه پیدا کنه که انگار بهت گیر دادم که بیا منو بگیر. اصلا شاید تو هم اینو نخوای. از کجا معلوم؟ عبدالله خان میگه ایشیل مزخرف نگو. ما وارد یه مسیری شدیم. ایشیل میگه ببین خانوادت بهت نیاز دارن. کنار اونا باش. بذار منم کاری که میخوامو انجام بدم. عبدالله خان میگه زنی که قراره باهاش ازدواج کنم چرا باید یه جای دیگه ای کار کنه؟ ایشیل میگه هر وقت زنت شدم دیگه نمیرم. ولی الان راجع به این مسائل حرف نزنیم. عبدالله خان میگه ایشیل بهم فرصت بده. بذار 40 تموم بشه. ایشیل میگه زندگی من که عجله‌ای ندارم. تو راحت باش.
آذرخش و عمر میان خونه و آذرخش باز خیلی شگفت زده است و راجع به دورین بایراگ صحبت میکنه. عمر بهش میگه تو فکر میکنی من به اون مرد حسودی میکنم؟ ولی تو داشتی باش حرف میزدی نیشت تا بناگوش باز بود. قرار میشه که عمر شب اونجا بمونه و برای صبحونه برن خونه عبدالله خان. نیلای نصف شب خواب بد میبینه و از خواب میپره و میره پایین برای عبدالله کوچیک شیر درست کنه. عبدالله خانو توی راپله میبینه و ازش میپرسه بابا تو داری از کجا میای؟ بازم میری پیش اون زن؟ عبدالله خان میگه دخترم به این کارا چی کار داری؟ ببین داری پاتو از حدت فراتر میذاری یا؟ میری از اون بالا داره صحبتاشون رو گوش میده. نیلای اصرار میکنه که بابا بین مصطفی و مری اتفاقی افتاده راستشو بگو. عبدالله خان میگه چرا داری چرت و پرت میگی؟ دخترم دیگه نشنوم از این حرفا بزنی. برو به بچت رسیدگی کن و از شوهرت حمایت کن. مری صبح میره تو اتاق عبدالله خان و بهش میگه به خاطر اتفاقات اخیر خیلی متاسفم. ولی الان احساس میکنم که من باعث و بانی این اتفاق هستم و شما هم دارین با هم بدرفتاری میکنین. عبدالله خان میگه من خیلی متاسفم بابت این قضیه ولی از دستتم عصبانی هستم. مری میگه نمیدونم چطوری میتونم اینو بهتون ثابت کنم که فقط داشتیم حرف میزدیم. عبدالله خان میگه مری من میدونم تو سوء نیت نداری. مشخصه که به مصطفی چشم نداری ولی تو این خونه 1000 بار بهت گفته شده. پنبه خانم گفته، نیلای گفته وظیفه تو بهش دلداری دادن نیست. در هر صورت حق با تو نیست. درسته تو نیتت خیر بوده ولی مصطفی هم دوران بدی رو سپری میکنه. یعنی حمایت تو رو اشتباه برداشت کرده. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. مری میگه عبدالله خان اگر حضور من تو این خونه مشکل ساز میشه من برم. عبدالله خان میگه اصلا منظورم این نبود. تو از فرزندم مثل چشمات مراقبت میکنی. به همین خاطرم ازت ممنونم. ولی سعی کن یه خورده درک کنی. باور کن همه چیز برام خیلی سخت‌تر شده. حادثه اون شب رو نمیتونم فراموش کنم. وقتی مصطفی برگشت اون موقع یه راه حلی پیدا میکنیم. عبدالله خان میاد توی پذیرایی و نورسما میگه انگار آذرخش خانم اینا میخوام بیان. تو این مدت مثل غریبه ها رفتار کردن. نیلای میگه خب آذرخش خانم حامله است، سلماز خانم هم بیماره. میخواستی چیکار کنن؟ نورسما میگه میدونم خدا شفا بده ولی اگر ما بودیم تو این موقعیت اینجوری رفتار نمیکردیم. فراز میگه عیب نداره نورسما. به یاد بیار که آذرخش خانم وقتی توی شرایط سخت بودیم خیلی بهمون کمک کرد. در خونش رو به روی ما باز کرد. نورسما میگه درسته در این باره نمیتونم حرفی بزنم ولی در مورد این مسائل کوتاهی کردن. خب اعتقادی ندارن دیگه. نیلای میگه آبجی دقیقاً مثل مامانم حرف زدی. نورسما میخواد بره توی محله غذا پخش کنه و دوست نداره که فراز همراهش بره. عبدالله خان میگه بذار شوهرت بیاد با هم غذا پخش کنی. خدا قبول کنه. دستیار آسوده بهش زنگ میزنه و میگه برنامه اخیر آذرخش خانم روی فروشمون تاثیر داشته. ولی راجع به اون زن صحبتایی هست که میگن دروغ میگه و سرطان نداشته. آذرخش و سلماز خانم و عمر برای صبحونه اومدن خونه عبدالله خان و اونجا راجع به برنامه آذرخش صحبت میشه و عبدالله خان میگه تبریک میگم. خیلی توی این برنامه پیشرفت کردین. فاتح هم راجع به باشگاه رفتنش صحبت میکنه و نورسما میگه چه نیازی هست توی این وضعیت؟ حداقل منتظر میموندی 40 مامانم تموم بشه. عمر میگه نورسما من به فاتح پیشنهاد کردم که بره ورزش کنه. بالاخره زندگی در جریانه بایدم همینطور باشه. به خاطر چیزای کوچیک همدیگر رو ناراحت نکنیم. نورسما میگه باشه عمو جون پس بابام فوراً ازدواج بکنه. عبدالله خان و نیلای و بقیه شوکه میشن و سلماز خانم میگه تا ببینیم چی پیش میاد. آذرخش مادرش رو دعوا میکنه و سلماز خانم میگه مری بلند شو بریم به آلف سر بزنیم بعدش هم ما بریم. سر این میز همه دارن بحث میکنن. من خیلی کلافه شدم. آذرخش به خاطر رفتار مادرش عذرخواهی میکنه و دعا به مادرش میگه مامان جون بیا ما هم بریم بالا به بچه ها سر بزنیم. بعد از رفتنشون نورسما میگه زندگی برای زنان ارسلان در جریان دیگه. عمر و فاتح سکوت میکنن و چیزی نمیگن.
زنها تو اتاق بچه راجع به خانواده اونا صحبت میکنن و باز دعا از فاتح تعریف میکنه و میگه اون با بقیهشون فرق داره. سلماس خانم بهش میگه با این بیخیالی زندگی نکن. برای کسی که مادرش مرده مادری نکن. چون اون وقت به زودی میره زن میگیره. سوتاب ساکش رو جمع میکنه و به لمانم زنگ میزنه و میگه زود باش ساکتو جمع کن که میخوایم بریم مسافرت. ایشیل کورای رو به هتلی که هست آورده و بهش میگه به هتل نگاه کن، نظرتو بهم بگو. میخوام اینجا کنارم باشی. کورای میگه ایشیل خانم شما هر جا بریم منم همونجا هستم و هرگز بهتون خیانت نمیکنم. ایشیل میگه والا که کار خوبی میکنی. ما وارد یه مسیر طولانی شدیم. مطمئن باش پاداش همکاری با من رو میگیری. فاتح توی همون هتل میخواد بره باشگاه و با ایشیل برخورد میکنه و ایشیل بهش میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ نکنی اینجا هم جزو هتلای شماست؟ فاتح میگه نه راستش فقط اومده بودم ورزش کنم شاید باورت نشه ولی الان دیگه خیلی کلافه شدم. چی شد؟ آقا عبدالله دیگه ازت مراقبت نمیکنه که شروع به کار کردی؟ ایشیل میگه من هیچ وقت از بابات پول نخواستم و نمیخواستم زندگیشو به هم بزنه. حتی وقتی میخواست طلاق بگیره من مانع شدم. خودت ازش بپرس. فاتح وقتی وارد باشگاه میشه یه دفعه دفنه رو میبینه و به دفنه میگه ایشیل به تو گفته بیای اینجا؟ دفنه متوجه میشه که ایشیلم توی اون هتل و میگه من نمیدونستم. بهتره تو هم ورزشتو بکنی تا عرقت سرد نشده. بعد از تمرین اگر اینجا بودی یه قهوه میخوریم. عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و ایشیلم رد تماس میده و براش مینویسه عشقم توی جلسه هستم بعدا خودم بهت زنگ میزنم. عبدالله خان یوسف رو صدا میکنه و اسم هتل رو بهش میده و میگه تحقیق کن در مورد این هتل. فاتح بعد از اینکه تمرینش تموم میشه میره توی بوفه و قهوه سفارش میده. دفنه صداش میکنه و فاتح رو با دوستاش آشنا میکنه. یکم که گپ میزنن دفنه میگه من باید برم مغازه. راستی فاتح به خاطر هدیه‌هایی که دادم سوء تفاهم که پیش نیومده. انگار دعا زیاد خوشحال نشد. معذرت میخوام که توی شرایط سختی قرار دادمت. فاتح میگه نه عزیزم این حرفا چیه؟ در ضمن ما اصلا به این چیزا اهمیتی نمیدیم. آسوده زنگ میزنه به آذرخش و جریان حرفایی که پشت بیرل زده شده رو تعریف میکنه و آذرخش میگه توی فضای مجازی این چیزا نرماله. خیلی جدی نگیرین. بیریل اینجا همسایه من دوستمه. اگه بشناسینش ازش خوشتون میاد. بعد از اینکه تلفن آذرخش تموم میشه سلماس خانم میگه بیریل کیه؟ سویلای میگه صبح یادتون رفته بود قرصاشو بدین. الان داره میخوره. ولی به نظر منم این بیریل یکم عجیبه. اون روز که رفته بودم خونش براش برک بردم 2 چایی روی میز بود و یکیش دست نخورده بود. هرچی هم نگاه کردم به دور و بر وسایل مردونه ندیدم. آذرخش میگه سویلای جان من اون کامنت ها رو دیدم ولی توی این کشور وقتی یه نفر پیشرفت میکنه اینجور چیزا هم براش میسازن. سلماس خانم میگه سویلای راست میگه بیریل دیوونه است. آذرخش بازم مقاومت میکنه و میگه مامان جون در مورد کسی که 1 ثانیه پیش یادت نمیومد کیه این حرفو میزنی؟ لطفا این موضوع رو ببندین. من مهمون دارم و باید برای برنامه‌ام آماده بشم. بیریل که حالا یه خورده معروف شده لایف میذاره و با مردم راجع به بیماری صحبت میکنه و میگه پولهایی که به اینجا میفرستینم صرف بیماران میشه. من باید برم دیگه میدونین توی این دوران خیلی باید از خودمون مراقبت کنیم. دفنه میاد دیدن ایشیلو میگه الان یکم پیش فاتح رو دیدم. اونجوری فهمیدم که اینجایی. من باید برم مغازه. بعداً با هم دیگه هماهنگ میکنیم و صحبت میکنیم. نورسما وقتی میاد دنبال ذوالفقار که با هم برن محله به حیات میگه درسته که ما با هم غریبه نیستیم اما مخصوصا وقتی که آسوده خانوم میاد اینجا به هم بگو نورسما خانوم. نیلای اومده دیدن مصطفی و پرستار مصطفی رو به خاطر بچه راضی میکنه که نیلای رو ببینه. وقتی نیلای میاد داخل مصطفی بهش میگه به من دست نزن. به پسرش میگه معذرت میخوام که مجبور شدی بیای اینجا. نیلای به مصطفی میخواد دلگرمی بده و میگه بابا تو فاتح و نورسما همه سلام رسوندن و همه خیلی دلتنگت هستن. منم همینطور. مصطفی میگه من دلم برای هیچکی تنگ نشده. دیگه هیچ وقت بچه رو نیار اینجا. پرستار میاد و میگه وقت ملاقاتتون تموم شده.
چون یه ملاقاتی دیگه هم داریم. عمر اونال اومده. آذرخش داره برنامه ضبطش رو شروع میکنه که بیریل میاد و بهش میگن لطفاً یه جایی بشینین که دیده نشین. میره میشینه کنار سلماس خانم و با حرص نگاه میکنه و سبیلای هم حواسش بهش هست. کلاه عبدالله کوچیکه جا مونده و مصطفی کلاهو بر میداره و بو میکنه و گریه میکنه. عمر میاد ملاقاتش رو، مصطفی خیلی خوشحال میشه و یکم با هم گپ میزنن و مصطفی از ترساش میگه که میترسم خوب بشم و کسی که مادرش مرده نباید خوب بشه. عمر سعی میکنه به مصطفی دلگرمی بده و میگه داداشم هم تو رو خیلی دوست داره. ممکنه که بروز نده ولی پدرها همیشه بچه‌هاشون رو دوست دارن و حواسشون بهشون هست. ایژیل زنگ میزنه به عبدالله خان و میگه امروز برای روز اول کاریم نه برام گل فرستادی نه شیرینی. نهایتا فکر کنم به یه نهار دعوتم کنی برای تبریک کاریم. فراز و نورسما اومدن محله و به بچه‌ها سر زدن و آسوده خانم زنگ میزنه و برای شام دعوتشون میکنه. نورسما هم با نارضایتی میگه باشه میریم. ایشیل موقع نهار خوردن راجع به هتل و کارش صحبت میکنه و به عبدالله خان میگه تو به من نگفتی اون شب چه اتفاقی افتاد. اگر برای من تعریف نکنی میخوای به کی بگی؟ عبدالله خان جریان اون شب که مصطفی مری و بوسید رو تعریف میکنه و ایشیل سعی میکنه از مری طرفداری کنه. وقتی میبینه عبدالله خان ناراحته میگه خب درسته مری هم نباید انقدر با مصطفی درد دل میکرد. عبدالله خان میگه نمیدونم چی کار کنم. اگر مریو از خونه بیرون کنم آلف چی میشه؟ ایشیل میگه تو با عجله تصمیم نگیر. آلف قل و زنجیر تو که نیست. بچته. مجبور نیستی به خاطر اون کسی رو تحمل کنی. اگر لازم باشه من با کمال میل ازش مراقبت میکنم. عبدالله خان میگه چه خوبه که تو هستی. نمیدونم اگر تو نبودی چی کار میکردم. آذرخش دوباره از برنامه‌ای که با دوریم داشته صحبت میکنه و عمر میگه عزیزم چرا اینقدر راجع به این مرد اغراق میکنی؟ سلماس خانم اشاره میکنه که هیچی نگو. آذرخش از روز عمر میپرسه و عمر هم از این که رفته بوده ملاقات مصطفی صحبت میکنه. فاتح میاد خونه و از روز دعا میپرسه و دعا هم وضعیت خونه رو براش شرح میده و از ورزش کردن فاتح میپرسه. فاتح میگه خیلی حالمو خوب کرد. حتی دوستم پیدا کردم. ولی یه تصادف تلخ تجربه کردم. اونم این که ایشیل توی همون هتل داره کار میکنه. ولی نمیخوام این باعث بشه که باشگاه رفتنم به تعویق بیفته. یکم راجع به ایشیل صحبت میکنن و فاتح میگه این زن هر کاری ازش برمیاد. دعا میگه من درکت میکنم ولی تو هم بعد از مرگ مامانت همش دنبال مقصری. در صورتی که با بابات زیر یه سقف داری زندگی میکنی نمیتونی اینقدر از آبجی ایشیل عصبانی باشی. فاتح میگه نمیخوام در مورد این چیزا حرف بزنیم. بریم پایین شام بخوریم و کنار نیلای باشیم. دعا میگه باشه تنها وظیفه من توی این زندگی مشترک اینه که همش کنار یه کسایی باشم. نیلای سر میز شام به مری میگه شما دارین یه چیزی رو از من مخفی میکنین ولی من میفهمم اون چیه. چرا اون روز مصطفی بهش حمله عصبی دست داد؟ فقط تو و بابا عبدالله اونجا بودین. فاتح و دعا متوجه این موضوع میشن و فاتح میگه در اصل منم راجع به این موضوع یکم کنجکاو بودم. مری لطفاً از کسی حمایت نکن. اگر چیزی هست بگو تا اقدامات احتیاطی رو انجام بدیم. مری میگه من از کسی محافظت نمی کنم. برم یه سر به آلف بزنم. سر میز شام خونه آسوده نورسما همش میزنه تو پر آسوده و بهش میگه نیازی نیست شما برای من کاری انجام بدین و نمیخوام الان خطاطی انجام بدم و مغازه باز کنم. سر خطاطی‌ها مادرمو خیلی ناراحت کردم و هنوز عذاب وجدان دارم. بعدش هم اگر بخوام کار کنم شرکت بزرگ اونال هست. میدونین که من اونجا سهام دارم. آسوده میگه نورسما جون بهت احترام میذارم که بخوای خارهاتو به طرف بقیه نشونه بگیری و پرت کنی. ولی خارهات توی من فرو نمیره. اگرم بره در میارم. ولی این باعث ناراحتی خودت میشه. چون نمیتونی اینطوری زندگی کنی. نورسما با ناراحتی از سر میز بلند میشه و به فراز میگه بریم خونه. ایشیل زنگ میزنه به مری و جریان این که عبدالله خان بهش گفته که مصطفی بوسیدتش رو تعریف میکنه و میگه نمیخواد به من توضیح بدی. من کنارت هستم. عبدالله رو من آروم کردم. مری میگه ایشیل من نیازی ندارم کسی رو تو آروم کنی. اگر عبدالله خان با من مشکلی داشته باشه میاد و حرف میزنه. من زورکی توی خونش نمیمونم. اینجا دارم از بچهش مراقبت میکنم. ایشیل بعد از اینکه قطع میکنه میگه تو هم همینجوری برای من شاخ و شونه بکش.
ببینیم بیشتر از این میتونی تو اون خونه بمونی یا نه. سوتابینا میرن هتل اجاره کنن که اونجا بهشون میگن وقتی سند ازدواج نداشته باشین نمیتونیم بهتون اتاق 2 نفره بدیم. مجبور میشن که 2 تا اتاق 2 تخته بگیرن که مردها کنار هم و زنها هم کنار هم بمونن. با عمر تماس میگیرن و میگن عضوگان رو دستگیر کردن. عمر میگه باشه ما ازشون شکایت میکنیم. وقتی که فاتح رفته دوش بگیره، دعا صفحه باشگاه رو نگاه میکنه و متوجه میشه که دفنم توی اون باشگاه هستش. وقتی فاتح میاد بیرون بهش میگه اگر نیاز هست که چیزی رو به من بگی بگو. فاتح میگه نه چیزی نیستش. دعا میگه پس این عکس‌ها چیه؟ چه علاقه ای هم به باشگاه رفتن داشتی؟ پس چرا به من نمیگی؟ فاتح میگه باید حساب هر لحظه از زندگیمو بهت بدم. دعا میگه آره فاتح باید حساب پس بدی. این دختر قبلا هم بهت هدیه داد. از زبون تو هم نشنیدم. خودش گفت. تو چرا از من مخفی میکنی؟ فاتح میگه دعا مزخرف نگو. فکر میکنی دوباره باعث میشم که اون چیزا رو تجربه کنی؟ 1 ماه بعد از 40 توی خونه مراسم دعاخونی گرفتن و نورسما میگه یکم دیگه بابام باید بیاد. نیلای میگه 1 هفته دیگه هم مصطفی مرخص میشه از بیمارستان. آسوده از نورسما بابت مجالسی که برگزار کرده تشکر میکنه و میگه چه فرزند صالحی هستی. زنگ در زده میشه و عبدالله خان دست تو دست ایشیل میاد خونه. همه متعجب میشن و از جاشون بلند میشن. عبدالله خان و ایشیل شب بخیر میگن. فراز نورسما رو میگیره و کنترل میکنه. نیلای میپره که تو با چه رویی میای اینجا؟ نورسما میگه تو با چه حقی میتونی این زن رو بیاری به خونه مادرم؟ عبدالله خان سند ازدواج رو میاره بالا و میگه ما ازدواج کردیم. از این به بعد ایشیل همراه ما توی این خونه زندگی میکنه. همه متعجب نگاه میکنن و حال نورسما به هم میریزه. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.